سلام، خیلی چکریم. امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی جالبه. آنتالیا ما هیچ وقت برف نداریم، ولی از شهر آنتالیا که میایم بیرون یه ساعت و نیم بریم یه پیست اسکی خیلی خفنه. امروز داریم میریم اسکی. اولین بار این پیست دارم میرم. با ما همراه باشید، حال کنیم با هم دیگه. فکر کنم خوش بگذره. ویو رو دیدین؟ واقعا ویو رو ده. خیلی خفنه. خیلی قشنگه. یه صبحانه داریم میخوریم و حرکت به سوی اسکی. اینجا اخوی آرمانو داریم که قراره بتره کنه امروز پیستو. ما یه صبحانه بزنیم بریم. جوریش. یه چیزو اشتباه گفتم. من فکر کردم یعنی 1 ساعت و نیم از شهر بریم بیرون میرسیم به پیست، ولی نه، 2 ساعت و 45 دقیقه. 2 ساعت و 15 دقیقه. الان 1 ساعت و 45 دقیقه. 2 ساعت و 15 دقیقه راهه. الان ما داریم برف رو می‌بینیم تازه. الان اینو که کله 10 دقیقه دیگه یه خود کلا همه جا برف میشه. رسیدیم به برف. فیلم میگیرم. خواستم بگم تایم اشتباه گفتم. الان رسیدیم پیست. باد خیلی شدیده، ولی اگه تا یه ساعت دیگه برفم شروع باریدن بکنه. پیست هم زیاد شروع نیست. بریم ببینیم تلهی سیه چی بشنوی چی گیرمون بیاد، بریم بالا دور اول اسکی کنیم. الان مطمئناً صدامو بد میشنوید. داریم میریم بالا. باد خیلی شدیده. مهم هست. اوضاع کلاً غم‌انگیزه. گلدن رو که بستم به علت طوفان. بریم بالا چی میشه. دستم یخ زده فعلا. صدا میاد. اومدم یه قله بالاتر اسکر بردارم. الان یخ میذارم، مجبورم با همین ماسک صحبت کنم. یه کوچولو هم اسکی کنی، چون مجبورم این دستم دستکش نکنم، یخ میذارم، فریز میشم. تا بریم چی میشه.
خیلی خوب بود. چه داستان من فهمیدم، چون که 7-8 سال من برف ندیدم، بدنم نسبت به برف ضعیف شده، برای همین سردم میشن. یعنی گفتن کسی که شمشک اسکی کرده باشه همه پیستای دنیا براش باقلواه دیگه. اسکی ما تموم شد، خدا رو شکر زنده موندیم. یه چیز بگم خدایی، آرمان ایران اسکی نکردی، یعنی یک صدوم پیست دیزین یا شمشک و حتی دربنسر هم نیست. سایت چیزش بزرگه ولی نه اسکی باز خوب داشته. این ایران ماشاءالله اسکی بازای خوب، اینجا هم اسکی باز خوب. من اینم هم پیستش اصلا به ایران نمیرسه. ببین چی بود که من واسه خودم اینجا کولاک کردم، من که خودم اصلا تو اسکی در حد پلشتم بعد 10 سال آره. ولی جاتون خالی خیلی خوش گذشت. ولی به نظر من دیزین، شمشک، دربنسر، شاخلری آره ولی خب اسکی بازای خوب داره. همینجا اسکی باز داشتم پیستش به هر حال پرچمو بردم بالا دیگه. قلب شاخلری قربان شما. دماغ من آدم میره اسکی میادم چه زشت میشه. حالا ما زشت از دیگه قیافه من نکن. خداحافظ شما.